سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. امروز این کلاه جذابو براتون دارم. میدونین که من تو انتخاب مدل‌ها یه ذره سختگیرم، ولی این مدل واقعا دلمو برد و برای هلن دوست داشتم سریع یه دونه از این کلاه با نمک‌ها ببافم و بافت خیلی روون و باحالی داره. سعی کردم همه این قسمت‌ها رو واضح براتون توضیح بدم، خوب با دقت ببینین، در حال بافت هم باشین که دیگه خیلی بهتر. حتی این قسمت ها رو بهتون یاد دادم چجوری کم کنین تا این قسمت دچار چین خوردگی نشه کلاهتون. یه کلاه خیلی مرتب و شکل داشته باشین که در نهایت این شکلی خوشگل بتونین اجرا کنین. این کلاه رو میتونین برای هر سایزی که میخواین اجرا کنین. میتونین لبه این کار رو کوتاه‌تر در نظر بگیرین که رو هم خور نداشته باشه، یا میتونین مثل من لبه کلاه رو بیشتر در نظر بگیرین که این شکلی یه رو هم خور داشته باشه کلاهتون. من برای هلن بافتم و ترجیح دادم که قشنگ قسمت گوشش رو گرمتر نگه داشته باشه، واسه همین کلاه رو سعی کردم دوبل داشته باشه واسهش. خب نخواهیم که من استفاده کردم و تو ویدیو واسهتون توضیح دادم. شما میتونید از هر رنگ و هر نخی استفاده کنین، حتی میتونید قسمت زیرش رو تک رنگ استفاده کنین، یا اصلا کلا با یک کلاف رنگی کامل تک رنگ اجراش کنین، یا میتونید مثل من از کانوای مولتی کالر استفاده کنین که یک کار همچین با نمکی بهتون میده. بریم که با هم دیگه ویدیو رو ببینیم. منتظر نظراتتون هستم. لایک یادتون نره، اگر سابسکرایب نکردین این کارم انجام بدین. نخی که من برای این کلاه انتخاب کردم واقعیتش از چیزایی که تو کمدم داشتم بود. آلیز بیبی بیس فکر کنم الانم تو اکثر فروشگاه‌های کانوا وجود داشته باشه و بتونین راحت تهیه‌اش کنین. خیلی کانوای مناسب برای کودک و بزرگساله، حساسیت نمیده و بافت خیلی روون و راحتی هم داره. یکی دیگه‌ش هم این نخ یارن آرت آمبیانس که حالا من نمیدونم هنوز هست تو بازار یا نه. یه ترکیب رنگ باحالی بود که حس می‌کردم در کنار این خیلی با هم دیگه مچ باشن، خوشگل باشن. حالا خواستم از این نخ هم استفاده کنم. من تو کمدم یه سری دیگه نخم پیدا کردم که اینو واقعا نمیدونم با اینا چی کار کنم. خیلی هم دوستشون دارم این نخا رو. ترکیب رنگ باحالی هم دارن، قدیمی هن و الان نمیدونم تو بازار هست یا نه. گرین کریزی رو دیدم ولی از هر کدوم یک کلاف دارم و اینکه این کلافا هم نمیدونم دیگه شارژ مجددشون همین رنگ بندی همین توناژ رنگی رو داره یا نه. شما به این پیشنهاد بدین که با این نخا چی ببافم به نظر شما، چون نخای با نمکی هم هستم و میشه برای هلن چیزهایی بافت. شما به هم بگین، ایده بدین و منم سعی میکنم با ایده های شما یه چیز خوشگل ببافم، آموزشش هم براتون ضبط کنم و تو همین کانال بذارم. پس اگه هنوز کانال سابسکرایب نکردین کار انجام بدین، زنگوله پیجم روشن کنین تا از ویدیوهای جدید با خبر بشین. گزینه بعدی قلاب نیاز دارین. برای کلاه فکر کنم دیگه تا الان بدونین سومین آموزش از کلاهی که من توی کانال ضبط کردم و گذاشتم براتون همیشه از دو تا قلاب استفاده کردم. یکیش نیم شماره کوچیک‌تر، یکم که قلابی که میخوام با همون کار رو ببافم. من برای این نخ دارم از قلاب شماره 4 و 4.5 استفاده میکنم. 4 برای بافت کشباف و 4.5 هم برای بافت بدنه کلاه. من اومدم ببافم، بعد نخش احساس کردم تیره از خوب توی ویدیو نشون نمیده. ببینیم ما به یه همچین نواری احتیاج داریم برای لبه کلاه، خب که اینجوری رو هم دیگه بیان. میتونه 10 تا 12 سانت باشه که وقتی اینجوری رو هم میاد، میبینین نگاه کن به این شکل روی هم دیگه باید بیاد دیگه. یه لبه ترتمیز بهتون بده. من با یه رنگ دیگه فقط بافت اولیه رو بهتون نشون میدم که باید چه جوری باشه. یه نمونه کوچیک میبافم. خب به این توجه کنید. در نهایت باید پهنای نوارتون 10 تا 12 سانت باشه. ببینین زنجیره میبافین. بعد بچه‌ها من آموزش 0 تا 100 قلاب بافی، اگه زنجیره بافی بلد نیستین، پایه بلد نیستین، توی پلیلیست به اسم مدرسه قلاب بافی ویدیوهاشو ضبط کردم. به راحتی به رایگان میتونین آموزش قلاب بافی رو از اونجا ببینین. پلیلیستشو
توی دیسکریپشن میذارم یا انتهای ویدیو پلیلیست رو میذارم که شما میتونین از اونجا ببینین. خب این از این فرض میکنیم که یه تعداد زنجیره بافتیم به اون اندازه‌ای که مد نظرمون بود. خب زنجیره اول و دوم که مکمل همدیگه هستن، یکی میشه پای کوتاه یکی میشه زمینش. خب این دوتا رو کار نداریم، میریم روی زنجیره سوم. خب برمیگردونم لوپ پشتی، یعنی از این حلقه‌ای که این پشت داره. خب از این حلقه‌ای که این پشت داره یه نخ میگیرم، قد حلقه یکی، پای کوتاه میبافم و از تک تک این حلقه‌ای که این پشت هست من پای کوتاه میبافم. رنج اول پای کوتاه ساده نیاز دارین که ببافین، به سادگی فقط پای کوتاه نیاز دارین و اینکه از رنج بعد تازه شروع میکنیم که حالت کشباف بهش بدیم. برای رنج دوم دیگه ما شروع میکنیم به بافت کشباف. خب به صورتیه که شما دیگه باید باف رو از رو ببافین، یعنی این به این شکل پایه رو زنجیره اولش رو هم به این شکل میبافین و دیگه بقیه زنجیره ها پایه کوتاهتون رو از ببینید قلاب میره زیر پایه و به این شکل پایه میگیریم، قلاب میره زیر و پایه میگیریم به همین شکل. ببینید انتهای رنج رو هم میبافیم و دوباره بافت باید برگرده. بافت دیگه کم کم داره شکل کشبافت رو به خودش میگیره. دوباره زنجیره اول رو از همین دوریم پایه اول من نخ میگیرم، این میشه زنجیره اول. دوباره پایه ها برای رنج بعد هم دوباره همون حرکت. خب قلاب میره زیر پایه، نخ رو میگیره و پای کوتاه میبافیم. دیدین؟ همین. این باف رو هی باید ادامه بدین، هی رفت و برگشت ببافین، ادامه بدین تا به اندازه‌ای که باید برسیم. اندازه دور سر رو به این روش باید اندازه بگیریم، متر رو بندازین به این صورت دور سر اندازه رو بگیرین. اگه برای نوزاد میخواین، برای 1 سال 2 سال 4 سال، کودک و بزرگسال دیگه از 54 شروع میشه به بالا، یعنی 54 کوچکترین سایزش میشه، 56 به بالا هست. خب این اندازه‌ای که شما نیاز دارین برای بافت کلاه. من الان برای هلن دخترم که سایز کودک به حساب میاد و هلن 10 سالشه اومدم 52 سانت نوار بافتم. خب این الان 52 سانته، میبینین؟ خب 52 سانت بافتم و انجام دادم و حالا باید ابتدا انتهای این قسمت کلاه با شلال به هم وصل کنم. خب ببینین الان بافت باید با شلال به هم وصل بشه. 2 تا لبه کلاه رو میذارم روی هم دیگه. خب به این شکل ببینین الان این 2 تا میاد روی هم دیگه. این از گندمی، این گندمی که اینجاست، از این لوپ باید نخ بگیرین و برای روبرو هم گندمی روبروش از لوپ بیرونیش باید دونه بگیریم. اول دونه بالایی رو میگیریم، بعد دونه پایینی رو میگیریم. خب هر 2 تا گندمی بیرونی ترین لوپش رو باید بردارین. بیرونی ترین لوپ گندمی بالایی، بیرونی ترین لوپ گندمی پایینی. خب اینو ببافین تا انتها، بیرونی ترین بالایی، بیرونی ترین پایینی به این شکل. خب اینو میبافیم تا انتها. بچه ببینید الان این قسمت میشه بافت ما و این قسمت میشه پشت بافت ما. خب به یه ذره صافتر این قسمت. اینو رو سمت خودتون بگیرین، چون در اصل وقتی اینو تا میکنین روی بافتتون میشه این.
خب این میشه روی بافتتون، پس این باید سمت درست کارتون باشه. الان سمتیه که باید من ادامه کلاهو ببافم. خب بریم برای بخش ساخت بدنه. اینو از اینجا رد کنیم و الان قسمت قشنگ ماجراست که روی هر کدوم از این پایه های روی لبه یه دونه پایه کوتاه میبافم. پایه کوتاه شلوول میبافم. بعد دیگه الان نوبت البته این بود که قلابمو عوض کنم. این چند تا رو بشکافم، پس قلاب ضخیم‌تر بردارم و شروع کنم با قلاب نیم شماره بزرگتر بافتن که کلاه خودشو نکشه و دور تا دور کار رو هر جا که احساس کردم لبه کار یه پایه کوتاه داره یه پایه کوتاه هم روش میبافم. خب اینا همه میشه پایه کوتاه. ببینین روی این نواری که بافته بودیم پایه ها رو بافتم، شمردم، مضرب 5 شد، یعنی الان حساب کردم شد 95 تا دونه که به راحتی تقسیم بر 5 میشه، چون الان طرحی که قرار روش پیاده سازی کنیم مضربی از 5. خب این از این. الان فعلا با این کاری نداریم. خب میخوام یه رنگ اضافه کنم، یعنی رنگ گوگلیه رو میخوام بهش اضافه کنم و بافت رو شروع کنم. حالا این طرحو من دیده بودم پترنشو، نمیدونم رو کلا چی از آب در میاد. حالا با هم دیگه قرار تستش کنیم. خودم خیلی هیجان دارم واسش و دوستش دارم. ببینید الان بعد از اینکه پایه ها رو بافتیم میخوایم نخ جدید اضافه کنیم و برای اینکه نخ جدید اضافه کنیم من این حلقه آخر نیاز ندارم. دوباره قلاب رو برمیگردونم روی این دوتا حلقه‌ای که قبلی بود قبل از اینکه تموم بشه. سر قلاب رو این حلقه هم میندازم. خب با این نخ دیگه کاری ندارم. این نخ فعلا باشیم پایین. از این رنگ جدید، چون بیس کارمون میخوایم رنگ جدید بشه، این رنگیه باشه، این اینجا که سر و ته بافتم به هم وصل کنه و همینطور نخ جدید بیاد روی کار. این از این. حالا پایین این نخ سرمه‌ای رو میکشم که کار قشنگ فیکس بشه و شروع میکنم به بافتن. این اضافه نخشم میارم تو باف که قشنگ گره بخوره تو کار. یه 3 تا زنجیره براش میبافم و خب ببینین 3 تا زنجیره، 3 تا پایه ببخشید، 4می رو میبافم، 1 دونه زنجیره، دوباره پایه یه زنجیره، یک پایه اینجا رها میکنم. ببینید یه پایه اینجا رها میشه، یه زنجیره این بالا گرفتم و الان 4 تا پایه بلند دیگه روی تک تک پایه ها میبافم. 3 تا، این 4 تا، دوباره یه زنجیره، یه حلقه رو قلاب، 1 دونه زنجیره از پایین رها، روی زنجیره بعدی 4 تا پایه روی 4 تا زنجیره بعدی. خب دور تا دور بافت به همین اندازه باید ببافیم. حالا دیدین چرا مضرب 5؟ چون 5 تا درگیر میشه توی هر تکرار، 4 تا پایه درگیر میشه، یه دونه زنجیره. اینو دور تا دور کار میبافم، دوباره با یه تک زنجیره برسم به این نقطه. حالا اگر شما دور تا دور پایه بافتین ولی به این مضرب نرسیدین، اگه دیدی مضرب 5 میتونی برسونی، 1-2 تا پایه کم داری 1-2 تا پایه اضافه بباف، اصلا هیچ اشکالی نداره. اگه دیدین یه دونه پایه زیاد شد، یه دونه پایه کم بباف. پس جوری تنظیم کن به این مضرب. از این فعلا اینو ببافم و این رنگ سرمه‌ای همچنان به بافت وصله. خب بچه‌ها رسیدم به همون دونه آخر که باید وصل بشه. پس اندازه من دقیق بود، درست بود، مضرب 5 ردیف بود و خوشحالم. حالا باید چیکار کنیم؟ این بافت زمینمون حساب میشه، بافت سرمه‌ای میاد روی کار. خب پس همینجا قبل از اینکه بسته آخر رو بزنم من نخ سرمه‌ای رو بیارم روی کار که وقتی میخوام ببافم دیگه کارم دچار مشکل نشه. این
بافت اول و آخر رو به هم دیگه وصل کنم. خب این ذره سفت‌تر بشه، این بره اینجا. فعلا با این دیگه کاری ندارم. بافت سرمه‌ای رو باید انجام بدم و برای بافت سرمه‌ای باید چیکار کنیم؟ اول من 2 تا زنجیره بزرگ میبافم، نه 3 تا میبافم که قشنگ قد پایه بشه و یکی دیگه اضافه میبافم. خب یه زنجیره اضافه، پس شد 4 تا زنجیره. یه حلقه روی قلاب ببافین، بندازین. بعد این فاصله که این بین بود یه دونه تک زنجیره. خب از این یه دونه پایه بلند ببافین. خب 2 تا زنجیره بگیرین. ببین دستم خیلی آزاد میگیرم. یه حلقه رو قلاب دوباره همونجا. خب همونجا پایه بلند میبافین. اصلا با این بافت زیری کار نداریم، کلا داریم روی لبه بافت انجام میدیم. هر جا که حالت باز شدن 2 تا زنجیره، این قسمت که میخواد کوچولو بشه 8 بشه، یه تک زنجیره میگیریم، حلقه روی قلاب و توی این فاصله میبافیم. دوباره الان قراره یه دونه دیگه ببافیم 7 بشه. ببینین 2 تا زنجیره، این قسمت قراره دهنه باز کنه. دیدی؟ پایه این قسمت دهنه باز میکنه. پایه میخواد دهنه ببنده، یه تک زنجیره، دوباره میایم این قسمتی که پایه نبافته بودیم پایه بلند میبافیم. دهنه میخواد باز کنه، 2 تا زنجیره، دوباره همونجا پایه بلند. دهنه میخواد ببنده، 1 زنجیره، پایه این گندمی که نبافته بودیم پایه میبافیم. دوباره میخواد دهنه باز کنه، 2 تا زنجیره، همون نقطه. خب ببینین این طرحو باید انداخته باشین. خوب نگاه کنین، قبلش نگاه کنین، چک کنین درست باشه، بعد ادامه بافتتون رو انجام بدین. خیلی مهمه یهو نبافین ببینین که اشتباه بافته بودین. خب ببینین این قسمت، این میشه زیر باف، این میشه روی باف. قسمت سرمه‌ای رو تا اینجا رسوندم. الان رسید به این قسمت دیگه. میدونین دیگه باید، چون 7 و دهنه باز کرده، 2 تا زنجیره ببافم و وصلش کنم به این قسمت. به 3مین زنجیره وصلش میکنم. خب این از این. الان با این سرمه‌ای کاری نداریم. این سرمه‌ای میاد این سمت، میاد سمت جلو، نخش میاد این سمت. خب بریم دوباره سراغ رنگیمون که با این کار داریم. این نخ الان هست این قسمت. خب ببینین این قسمت وصل یه دونه‌ایه، دقیقا میفته روی این 2 تا زنجیره ای. دیدین؟ دقیقا میفته روی این 2 تا زنجیره. بعد چیکار کنیم؟ اینو من الان از این سمت این حلقه رو میارم میندازم رو قلاب. خب و از این گوشه این نخو میارم این گوشه تر. خب 4 تا پایه قرار ببافم. یه دونه 3 تا زنجیره میبافم، 3 تا هم پایه میبافم، 2 تا، 3 تا پایه. این رنگیه قرار بود 4 تا پایه یه زنجیره، پس 4 تا پایه 1 زنجیره، دوباره یه حلقه رو قلاب. خب این نخو دقت کنین که حتما تو بافتتون نره، هم سمت بالا باشه. خب 4 تا پایه یه دونه زنجیره، یه حلقه رو قلاب. تو این قسمتی که دهنه باز کرده سرمه‌ای، با این تک دونه اینا باید بکنین قلاب از هر 2 تا رد میشه. من هر 2 تا رو گرفتم. دیدین؟ این هر 2 تا الان گرفته شد. این قسمت نگاه کنین، هر 2 تا رو گرفتم و 4 تا پایه بلند توی همین حلقه میبافم. خب 3، اینم 4، یه زنجیره، دوباره اینو میگیریم و همینو به ترتیب باید ادامه بدم. این قسمت رنگی هم بافتیم. الان نخ اینجاست. حالا شما میتونید اینجا رو زنجیره ببافیم، وصل کنین یا پای کوتاه بزنین که نخ باشه وسط واسه یه رنج، بعد کمتر دچار مشکل بشین. خب الان نوبت رج سرمه‌ایه. خب نوبت این رجه که روی کار بیاد
بافته بشه. خب ما رنج قبل اومدیم چیکار کردیم؟ روی روی گندمی سومی اومدیم وصل انجام دادیم. خب حالا من از این بافت رنگی رنگی یه دونه نخ میگیرم، شلال میندازم روی این. خب بعد میام 3 تا زنجیره میبافم، چون میخواد دهنه باز کنه 2 تا زنجیره دیگه هم باید ببافم. پس شد چی؟ 5 تا زنجیره، یه دونه حلقه روی قلاب و از همین قسمت میام پای بلند میبافم. خب این از این. یه دونه تک زنجیره میبافم، دوباره حلقه روی قلاب. از این پایینی من از این پایینیه میگیرم، بافتم میذاره یه دست‌تر باشه، خیلی حالت توری نگیره. خب پایه بعدی میگیرم، 2 تا زنجیره، دوباره همین نقطه میام پایه بعدی، یه دونه زنجیره، دوباره. شما میتونه از این نوارم بگیرین. خب از این نوارم بگیرین یا مثل من از این قسمت پایین بردارین. من احساس میکنم از این پایینیه برمیدارم خیلی یه دست‌تر میشه، خیلی کار قشنگ میشینه رو کار. خب بعد میخواد دهنه باز کنه 2 تا، دوباره همین نقطه یه دونه. خب تا اینجا ببینین الان طرح این نقطه به این شکل شد. خب اینو هم ببافم. رج رنگی رو هم بهتون نشون بدم که برای رج بعد باید چی کار کنین. قسمت سرمه‌ای هم رسید به این نقطه که میشه با یه دونه زنجیره به این قسمت وصلش کرد. حالا شما میتونید زنجیره بزنید یا پای کوتاه به همین شکل ببافینم، این الان وصل شد. خب حالا تو رجه بعد دیگه خودشو نشون میده. دوباره سرمه‌ای باید بیاد این سمت باف، حواستون باشه که تو باف نره. الان باید بریم سراغ رج رنگی. رج رنگی باید بیاد روی این قسمتی که 2 تاییه. پس من این حلقه رنگی رو برمیدارم، به این قسمت بس میدم، 1 2 3 و حالا 3 تا پایه دیگر رو توی این 2 تا میبافم. خب حالا یه دونه زنجیره، این حواسم باشه این نخه تو بافت نره. ببینین از این 2 تایی که این قسمت هست توی این 2 تا باید ببافم. 1 زنجیره، 4 تا پایه‌ای که باید به این نقطه وصل بشه، بافته بشه روی این نقطه. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 1 دوباره میاد این سمت و همینطور تا آخر. این قسمت هم ببافیم. خب این قسمت رو هم ببافیم و بریم دوباره برای رج سرمه‌ای. بچه‌ها این قسمت ها دیگه تکراری هن. خب دیگه هی گفتنش هم دیگه فایده نداره، هی تکرار میشه. الان این قسمت باز باید هفتی بسازین، این قسمت لوزی بسازین. دیدین؟ همین ترتیب همین قسمت چند رجی که دیدین رو میتونین اصلا بزنین از اول ببینین ویدیو رو اگه واسهتون مشکله. خب این از این. انقدر میبافیم تا به اون قدی که میخوایم برسیم. این روند بافت رو فقط باید ادامه بدیم. خب بچه ها ببینیم من به اندازه دور سر هلن بافت رو انجام دادم، قد سرش هم بافتم و از این به بعدش رو میخوام یه ذره کار رو جمع تر کنم که بالای کلاهمون حالت چیندار نشه. خیلی هم تا یه اندازه که میشه میخوام کار رو جمع کنم. حدود 15 سانت قد سر رو در نظر گرفتم، 15-16 سانت و برای سایز کودک مناسب. برای سایز بزرگسال 17-18 سانت قد کلاه خوبه بر اساس حجم مو. خب و بر اساس بزرگی سر دیگه شما میتونید یه ذره این اندازه قد سر رو تغییر بدین. قد سرم نگاه کردین دیگه، من اول میزانی که میخواستم لبه کلاه رو تا کنم تا کردم، بعد قد سر رو در نظر گرفتم. الان قشنگ پیشونی و گوش دخترم رو پوشش میده.
پس من دور سر رو هم در این حد در نظر گرفتم که گوش و پیشونی دخترم کامل پوشش میده و این قسمت هم میشه دور سر دخترم. خب حالا یه ذره میخوایم کار جمع‌تر بشه. باید چیکار کنیم؟ یه ذره از این بافتمون باید کسر بشه. به چه شکل؟ ببینین ما این قسمت هر کدوم یه دونه زنجیره میذاشتیم. تو قسمتی که دهنه باز میکرد 2 تا زنجیره میذاشتیم. از هر کدوم اگر بیام یک زنجیره کسر کنم بالای کلاه خیلی جمع‌تر میشه. الان 3 تا زنجیره زدم، باید 2 تا زنجیره میزدم برای فاصل که یه هفته دهنه باز میبافتم، ولی به جای 2 تا 1 دونه میزدم. اونی که 2 تایی بود 1 دونه زنجیره بافته میشه. خب اونی که 1 دونه زنجیره بود الان 1 دونه بعد زنجیره میزدم و اینجا 1 دونه پایه میبافتم دیگه که اینجوری دهنه ببنده، به این شکل دهنه بسته بشه. اینجا هیچ زنجیره‌ای نمیبافم و فقط پایه میگیرم و این قسمت پایه میبافم. این نقطه قرار بود دهنه باز کنه هفتی بشه 2 تا، به جای 2 تا میشه 1 دونه. 1 دونه میبافم و از همین نقطه 7 میگیرم. خب دوباره به جای 1 دونه فقط یه پشت قلاب میگیرم و این نقطه میام وصل میکنم. به همین شکل این رج رو کامل میبافم. هم کلاه دیگه یواش یواش خودش رو جمع‌تر میکنه. رج بعد میام از این قسمت رنگی هم دونه کسر میکنم. خب ببینین الان این قسمت رج تموم شد. رجی که 1 دونه زنجیره از هر قسمت کسر کردم تموم شد. بچه من دستمو خیلی آزاد دارم موقع بافتا. قشنگی این کلاه اینه که قشنگ کار تو دستتون برقصه، قشنگ تو دستتون آزاد باشه. خب بعد ضخامت نخمون هم جوریه که هرچی آزادتر ببافین خوشگل‌تره. واسه همین قلاب شماره 4.5 گرفتم. اگه دستتون خیلی سفت میبافه نیم شماره 1 شماره بزرگتر حتی بگیرین، اصلا مسئله پیش نمیاد. ببینین تعداد رجی که من بافتم بعد کسر کردم چه تعدادیه. اگه همین نخو میگیرین 1 2 3 4 5 6 7 تا رنگی بافتم، بعد سرمه‌ای که روی رنگی اومد و کسر کردم. خب این از این. حالا میخوام از این رنگیام کسر کنم. حالا خب رنگی ها رو باید چجوری کسر کنم؟ این سرمه‌ایه باشه این سم. ببینید رنگی ها رو همون 4 تا پایه این رج میبافم. 1 2 3 4 دیگه زنجیره نمیبافم اینجا. خب میام مستقیم 4 تا دیگه این قسمت میبافم. دیدین؟ الان این قسمت هم کوچیک‌تر میشه. این زنجیرش رو نمیبافم فقط. خب دیدین الان این قسمت دونه های وسط زنجیره حذف شد. اینو ببافم. رج بعد سرمه‌ای دقیقاً مجدد مثل رج قبل باید بافته بشه. پس 2 رج با تک زنجیره بین بدون زنجیره این قسمت ها. این سرمه‌ای هم رج بعد تکرار مثل همین من دوباره میبافم. یه رج دیگه هم سرمه‌ای رو بافتم به همون روش رج قبلش، یعنی 2 رج شبیه هم سرمه‌ای اجرا شد. این رج شما میتونین، بستگی داره که به اون میزانی که میخواستین رسیدین یا نه. میتونین دوباره این رنگ این بافت زیری رو دوباره به همون روش قبل تکرار کنین، یا اینکه مثل الان که من میخوام ببافم به جای 4 تا پایه 3 تا پایه بگیرین، چون میخوام بالا رو دیگه جمع تر کنم. 3 تا پایه زنجیره نداره. دوباره توی این فضا 3 تا پایه و همینطور تا انتهای رج. خب این دیگه 2-3 رج دیگه همین روش دیگه، کم و چی نداریم، کم و زیاد دیگه نداریم. خب تا اینجا رو هم ببینین الان قشنگ کلاه به این شکل شد. بعد خودم خیلی ذوق کردم که تونستم از پسش بر بیام و الان تو فکرم اینه که این پایه های رنگی رو هم به 2 تا کاهش بدم. 2 تا پایه رنگی بشه این رج،
یعنی همه رو دوتایی میبافم دیگه کارش تموم بشه. خب نخو نمیچینم، فقط دوتایی میبافم. چون دیگه الان با این سرمه‌ای میخوام یه کاریش کنم که دیگه کامل تموم بشه. اون قسمت بالای کلاه که میخواد پمپم وصل شه خوشگل‌تر باشه، حالت چین خوردگی نداشته باشه. خب بچه‌ها این دردسرا هم میتونین نداشته باشین، کامل صاف ببافین، آخرشو یه نخ بکشین، اینجوری بکشین جمع میشه. خب اینم هست، ولی خب وقتی دوست دارین خوشگل و تمیز باشه بالا، باید یه همچین کارایی هم براش انجام بدین. فقط خواهش میکنم دست به بافت بشین، بافت رو انجام بدین، بعد تشخیص میدین که آیا از پسش برمیان یا نه. با دیدن خالی واسه همه ممکنه گیج کننده باشه. من اینو چندین بار از بعضی از بچه ها شنیدم، بدون این که بافت رو انجام بدن فقط شاکی بودن که گیج شدیم. به نظر منم طبیعیه، منم فقط ببینم منم گیج میشم. خب الان دیدین چیکار کردم؟ فقط 2 تا پایه قسمت رنگی بافتم، همین تمام. این قسمت هم ببافم، بعد بریم این سرمه رجع آخرم بهتون نشون بدم چیکار کنیم و نخو بچینیم دیگه. خب ببینیم بچه ها، الان قسمت رنگی کار تموم شد. خب من این رنگی رو الان تصمیم گرفتم بچینم اصلا، چون الان کاری که با این سرمه انجام دادم خودش میتونه کار رو در بیاره. سر بلندتر اینو بگیرم حالا که پشت کلاه میخواد گره بخوره جا داشته باشه. خب این از این کارم با این تموم شد. حالا خیلی هم هی بخوایم ببافیم کلاه دیگه خیلی بزرگ میشه. ببینین الان کاری که اینجا انجام داده بودم نتیجهش هم خیلی باحال شده بود. اینجور بود که ببینین الان اندازه یه پایه اینو بافتم، بعد اومدم بالای این 2 تا پایه دیدین، همین روی هر کدوم ببافین جواب میده. خب یه پای کوتاه زدم، این از این. بعد اومدم یه حلقه گرفتم روی این فضا، خب روی این فضا یه دونه پایه گرفتم. خب بعد اومدم دوباره این بالا پای کوتاه بافتم، دوباره یه حلقه رو قلاب این قسمت بافتم، بعد دوباره میام اینجا یه پای کوتاه. دیدین الان نتیجه کار بهتون نشون بدم. این خوشگل خودشو جمع کرده، خیلی خیلی به نظرم جالب شد. همینو تا انتهای این قسمت ببافم دیگه بهتون بگم چجوری باید جمعش کنین. بافت سرمه‌ای تموم شد. خب بعد الان اومدم این نخو چیدم و سوزن نیاز دارم که هم پمپمو وصل کنم، همین که دیگه کلاه قسمت بالاش گرد بشه. خب ببینیم فقط کافیه این نخو به این شکل سوزن ازش رد کنیم. این نخو دور این قسمت دهنه کلاه رد کردم، حالا کافی اینو فقط اینجوری بکشم. خب این از این. چون الان پمپمم میخواد بره، خیلی هم نمیکشم که بخواد این قسمت خیلی چین بخوره. این از این. الان پمپم میاد اینجا، این نخ پمپمم رد شه به این شکل. دیدین؟ خیلی خوشگل شد. خب اینو میبینین الان این قسمت از داخل پمپم سعی میکنم رد کنم که به مرور این پمپم شلوول نشه روی کلاه. خب چون خیلی از کلاها فقط وقتی با این نخ و این داستاناش میان بچه ها فیکس میکنن، بعد یه مدت دیگه پمپم از کلاه یه ذره جدا میشه، شلوول میشه. ولی وقتی که قشنگ از مغز پمپم رد شه این کار قشنگ فیت میشه. خب این از این. حالا نتیجه کار رو بهتون نشون بدم. حیف که الان هلن مدرسه است. خب و خیلی دوست داشتم الان بذاره سرش ببینم نظرش چیه. خیلی بانمک شد، خودم خیلی دوستش دارم. اینم از نتیجه کار و اضافه میشه به پلیلیست کلاه ها. میتونین اونجا یه 2 مدل دیگه کلاه هم ببینین
و انتخاب کنین که کدوم کلاه رو دوست دارین که ببافین. حتما نظراتتون رو واسه من این زیر کامنت بذارین. لایک یادتون نره. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.